سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو میخوام دستورات کامپرامپت ویندوز یا همون ترمینال ویندوز رو با هم دیگه بررسی کنیم، هم توی ویندوز 10 و هم توی ویندوز 11. فقط کافیه از قسمت سرچ توی هر نسخه از ویندوزی فرق نداره سرچ کنیم cmd و بعد که کلیک کنیم محیط کامپرامپت برام باز میشه. حالا من یه محیط باز کردم، اینو میبندم. حالا اینجا میخوایم چند تا دستور با هم دیگه ببینیم که آسان ترین و اولین دستور پینگه که میخوام بهتون بدم. شاید بلد باشین ولی یک سری نکته توش میگم که شاید اصلا تا حالا کسی بهتون نگفته و بسیار هم کاربردی. راحت ترین چیزش اینه که یه پینگ بزنید و یه آی پی که مثلا همه اینو میدونن دیگه 4 تا 8 میذارن که گوگل رو پین میکنه و داره اتصال اینترنتتون رو بهتون برمیگردن و این تایمیه که و اون پینگیه که به ما میده. خب حالا برای پینگ کردن یه سایت چجوریه؟ مثلا ببینید من پینگ میکنم google.com. این بار به جای اینکه آی پی بزنم URL اون سایت رو میزنم. وقتی که دوباره اینتر رو بزنیم اینجا میره گوگل برامون برمیگرده و پینگ از گوگل میگیره. خب و میبینید که اینجا آی پیش هم اینجا زده. شما حتی میتونید این آی پی رو کپی کنید و اینجا بزنید. کارایشون یکیه و در اصل چه آی پی بزنید و چه اون دامنه سایت رو بزنید یکسانه. حالا یک ترفند جالبه که ما نمیخوایم مثلا 4 تا برامون اینجا بگیره، میخوایم مثلا بیشتر باشه و اصلا متوقف نشه تا وقتی که خودمون متوقف کنیم. قبل از اون یه دستور بهتون میگم، دستور CLS که وقتی بزنینش و اینتر کنید کل صفحتون پاک میشه. هر چی توش بود با دستور CLS پاکش کنید. مثلا من اینجا یه چیز تایپ کنم CLS بزنم همش پاک میشه. خب بریم ادامه همون دستور پینگم. ببینید پینگ میکنم دوباره همون دستور قبلی و همون آی پی که گفتم و حالا اینجا یک دونه دش و تی، یک دونه خط فاصله، آندرلاین نباشه. ببینید آندرلاین نیست که خط فاصله است. خط فاصله تی و بعد اینتر بکنید نان استاپ میاد براتون پینگ میکنه اون آی پی که جلوش بهش دادین و هیچ وقت متوقف نمیشه. حالا سوال اینجاست که چجوری متوقف نمیشه. ببینید من الان هر کاری بکنم و هر دکمه رو روی کیبوردم فشار بدم متوقف نمیشه مگر اینکه دکمه کنترل رو بگیرید و سی رو بزنید. کنترل سی که بزنید میاد از برنامه بیرون و کلا میپره بیرون و دیگه اون پینگتون رو بهتون نمیده و دقیقاً از همون جایی که متوقف کردین کل اوریج رو بهتون میده. مثلا میگه که 19 تا پکت فرستادم، 19 تا دریافت کردم، هیچی پکت لاس نداشتیم و اوریج هم مینیمم بهتون میده، ماکسیمم بهتون میده و اوریج هم 78 میلی ثانیه بوده پینگات. خب من دستور پاک میکنم و میریم دستور بعدی. دستور بعدی آی پی کانفیگ. آی پی کانفیگ کل آی پی هایی که روی سیستمتون ست شده، آی پی ورژن 4 و بعد ورژن 6 و کل آی پی ها که حالا بخواید همه شو داشته باشین دقیقاً هم آی پی کانفیگ رو میزنید یک دونه /all. ببینید کل آی پی های سیستمتون رو اینجا براتون برمیگردونه. هر چی که آی پی دارین، چه آی پی پرایوت چه آی پی عمومی، همه رو بهتون میده و اینجا میتونید کل آی پی هاتون رو ببینید. دستور بعدی تاسک لیسته که اگه من بزنم تاسک لیست کل برنامه‌ای که توی سیستم من بازه رو همین الان ببینید. ببینید مثلا تاسک لیست همین الان بازه، کرش هندلر بازه دیگه، مثلا اسمارت اسکرین و کلی برنامه. مثلا اینجا کروم ببینید چند تا فقط پنجره کروم بازه اینجا و هر چی برنامه اجرا هست و شما اینجا میتونید ببینیدش. حالا یه چیز جالب دیگه هم هست، مثلا میتونید کیل بکنید، مثلا بکنین کیل، مثلا تاسک کیل، مثلا اینجا یو آی دیشو بزنید مثلا 3320. اگه اینو بزنید اون تاسکی که اینجا هست کلا پاک میشه و در اصل تاسک رو میکشین. حالا من این کار انجام نمیدم و این شماره تاسک و همون پی آی دی شو اگه بزنید ببینید اینجا پی آی دی شو اگه بزنید کلا اون تاسک متوقف میشه. خب تا اینجا کافیه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه چنل من سابسکرایب ندارید حتما همین الان سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو بزنید تا ویدیوهای دیگه من از دست نیاد. اگه از این ویدیو خوشتون میاد حتما تو کامنت ها بهم بگین تا ویدیوهای بعدی رو در ادامه همین برم و خیلی ترفندها و دستورات مهمتر و قشنگتری رو توی ویندوز بهتون آموزش بدم. علی سکیورم و خدا نگهدار.